آره علی، تو اینجا چی کار داری؟ علی آقا آروم باشید. ببینید سوء تفاهم. تو میدونستی زن و بچه من اینجا رو بهم نمیگفتی مرتی؟ که کاری نکنید که بعدم پشیمون بشه. علی آقا چی داری میگی؟ علی ولش کن. شما اشتباه میکنید. علی من بهتون توضیح میدم. اون به ما کمک کرد، اون ما رو آورد هتل، میفهمی؟ اون به ما فشو. ما کار اشتباهی نکردیم. علی صبر کن، آروم باش، اول گوش بده. سلمی خانم اینجا زن آقا کنان، میفهمی؟ سلما چی شده؟ حالت خوبه؟ سرم گیج رفت، بیهوش شدم. الان حالم بهتره. بهتر شدی عزیزم؟ میخوای ببرمت خونه؟ نه، همینجا میمونم. میخوام اینجا باشم، به حرفاتون گوش بدم. خیلی خوب علی آقا، همه چی از روزی شروع میشه که اون نامه رو تو بورسا بهتون دادن. من نمیدونم کی اون نامه رو نوشته، ولی جمیل خانم از اولش منو مقصر میدونست. چون کارونینم منو مقصر میدونست. من اون نامه رو ننوشتم. بنابراین این وسط شما مظنونین. علی آقا، شما هم باور نکردین جمیل خانم اونو نوشته؟ آره؟ بله همینطوره. یعنی فکر کردین من نوشتم؟ اینو میدونستم. شما واقعا غرورمو شکستین علی آقا. مظنون بودن خیلی ناراحت کنند است. یکم پیش اومده بودین تو اتاق، در موردم فکر دیگه ای کردین. اما من به خودم افتخار میکنم علی آقا. درسته نتونستم نویسنده اون نامه رو پیدا کنم، اما یه چیز خیلی مهمی در مورد شما پیدا کردم. چه چیزی پیدا کردین؟ من فهمیدم پدر واقعی مصطفی کیه. خیلی خوب، بفرمین، هرچی میدونین بگین. من یه نامه دارم که گروه خونی شما، کارولین، مصطفی و اکبر توش نوشته شده. گفته بودین به شخصی به اسم اکبر مشکوکین. بله. این اطلاعات 100% معلوم نمیکنه پدر واقعی مصطفی کیه، اما به خوبی نشون میده کی پدر مصطفی نمیتونه باشه. این یعنی چی؟ وقتی گروه خونی شما، کارولین و مصطفی رو مقایسه کردیم، از نظر پزشکی احتمال زیادی است که شما پدر مصطفی باشید. اکبر هم میتونه باشه. نه نمیتونه. چرا نمیشه؟ ببینین، گفتم شاید حرفامو باور نکنین، برای همین براتون یه نامه از پزشک گرفتم. گروه خون اکبر آ، گروه خونی کارولین او و گروه خونی مصطفی ب. طبعاً بچه هایی که از گروه خونی آ و او به دنیا میان فقط میتونن او و یا آ باشن. یعنی از نظر پزشکی امکان نداره مصطفی گروه خونش ب باشه. برای همینم این که اکبر پدر مصطفی باشه غیر ممکنه. علی، من به تو گفته بودم که مصطفی پسر اکبر نیست. تو باور نکردی، ولی آقا کنان کمکم کرد. اون نبود نمیدونم چی میشد، اما مطمئنم که بازم تو مصطفی رو قبول نمی کردی. همه این بله ها رو تو سر من آوردی. میفهمی چی میگم؟ تو هم به من پیله کردی. تو به من حسادت میکنی. تو اون نامه رو تو بورسا نوشتی. چرن نگو. غیر از تو کار کی میتونه باشه؟ اگه من این نامه رو نوشته بودم، اینقدر تلاش نمیکردم حقیقت رو همه بفهمن. خب، حالا شما تو این هتل چی کار دارین؟ کارولین به ما زنگ زد. اتفاقایی که بینتون افتاده بود و تعریف کرد. گفت که دعوا کردین و خونه رو ترک کرده. من و سلما هم کمکش کردیم. نمیتونستیم تنهاش بذاریم، برای همینم آوردیمش به این هتل. امشب اومده بودم تا در مورد چیزایی که یکم پیش بهتون گفته بودم حرف بزنم. باور کردنش مشکله، ولی سلما هم با اینجا اومدنش بهم شک کرده. واقعیت همینایی بود که بهتون گفتم علی آقا.
همتون دیوونه شدین. جمیل خانم، خوبی کردن کجاش دیوونگیه؟ حداقل مشکل علی آقا و کارالین حل شد. اگه تونسته باشم کمکی کرده باشم خیلی هم خوشحالم. دلم راضی نشد زندگیه این دو نفر با یه تهمت از هم بپاشه و از هم جدا بشن. ممنون، خیلی ممنون. همه تون دیوونه این. خدا لعنتتون کنه. جمیله، من باور میکنم که تو هیچ کاری نکردی. من میدونم تو راست میگی. اما یکی اون نامه رو نوشته و تو بورسا به دست علی رسونده. ولی من این کارو نکردم، اگه باورم میکنی. آخه پس کی نوشته؟ سلما، خداحافظ. بیا زندگیم، ما هم دیگه بریم. من دوست نداشتم شاهد این چیزا باشی. بی خودی ناراحت شدی. من میخواستم تو رو از این ناراحتی ها و بدی ها دور نگه دارم. ولی تو هم به من شک کردی، درسته؟ طاقت اینو ندارم. تو همه چی رو با چشای خودت دیدی و شنیدی. دنیا همینه، پر از پلیدیه. شبتون بخیر. شب بخیر علی آقا. آقا کنان، خیلی ممنونم. خواهش میکنم. اینا جلوی همه همدیگر رو میبوسن. خب نگاه نکن مامان بزرگ. مادر بزرگم بازم داشت نگاه میکرد. هم عصبانی بود که چرا همدیگر رو میبوسن و همین که بازم داشت تلویزیون نگاه میکرد. تو فیلم وقتی میدید دعوا میکنن بد و بیراه میگفت، ولی بازم تماشا میکرد. دوست داشت همه عاشقا به هم برسن ولی همدیگر رو نبوسن. هیچ کس دعوا نکنه ولی همه خلافکاران به سزاشون برسن. مادر بزرگم تلافی تلخیهای زندگیشو سر فیلمای تلویزیون خالی میکرد، ولی نمیدونست اینا همش افسانه است. کدوم دعوای خیالی رو، کدوم خلافکارا رو و کدوم بدیا رو میتونستیم با واقعیتهای بد زندگی و تلخیهای اون مقایسه کنیم. کسانی که در مقابل واقعیت‌ها ساکت میمونن برای این رویاهاشون رو فریاد میزنن که بتونن اتفاقای واقعی زندگیشون رو فراموش کنن. خوش اومدی جمیله. ممنونم مامان. ماما خوبی؟ چیزی نیست، خوبم.
ولی خوب به نظر نمیای. چیزی نیست، نگران نباش. مامان مریض شدی؟ نه خوشگلم، فقط یکم بیرون سردم شد. خیلی خوب پسرم، فردا صبح زود باید بیدار بشی. برو بگیر بخواب. شب بخیر. جمیله چی شده؟ چرا اینقدر ناراحتی تو؟ ها مصطفی پیدا شد. راست میگی؟ پس چرا خوشحال نیستی؟ تو همه گناه ها رو میندازه گردن من، ولی خودت هم شنیدی من گناهی ندارم. من فقط دلم میخواد کنار تو باشم. من، تو و مصطفی. ببین پسرتو، ببین ما خوشبخت میشیم. تو شوهر خوبی برام باش و ما رو خوشبخت کن. بذار خونوادمون طعم خوشبختی رو بچشه. یه خونواده خوشبخت. باشه. مصطفی پسر اکبر نیست، اما همه اتفاقا رو انداختن گردن من. خدا جوابشون رو بده. کارولین کم نبود، حالا این کنانم پیدا شده. دیگه طاقتم تموم شده. کاش اصلا نمی رفتم تو کار شرکت. مامان چرا اینو میگی آخه؟ پسرم کنان خیلی آدم خطرناکیه. من در حالی که میخوام از علی، از گذشتم، از کارولین فرار کنم، اون مرد یه کارایی میکنه که منو تو همه چیز دخالت بده. همه اینا کار اونه. خیلی زرنگه. نقطه ضعف همه رو میدونه. داره همه رو با من دشمن میکنه. خیلی خستم. مامان بیا اینجا. بیا عزیزم. من تو رو هیچ وقت اینجوری ندیده بودم. جمیله، میخوام یه چیزی بهت بگم، اما خوب گوش کن. اگه تو ضعف نشون بدی، این کنان همه کاره میشه. همه سهام شرکت تو بالا میکشه و تو دست خالی میمونی. همه چی رو از چنگ در میاره. باور کن، حتی تو کارگاه هم دیگه نمیتونی کار پیدا کنی. اینجور آدم ها چشمشون سیر نمیشه، به خاطرش دست به هر کاری میزنن. ببین دخترم، این یارو شرکت، کارخونه، هرچی ملک و املاک، همه رو میخواد. ببین نگو نگفتم. مامان بزرگ راست میگه، ضعف نشون نده، نذار اون مردی که تک تازه میدون باشه. مامان اصلا تو ولش کن، من خودم میرم صورتشو با مش داغون میکنم. بس سمته، از گفتم پشیمونم نکن. چرا آخه؟ اون کتک میخواد، مام کتکش میزنی. ساکت شو. آیلین کجاست؟ زنگ زد گفت میره پیش دوستش، انگار میخواد اونجا بمونه.
کدوم دوستش؟ منم پرسیدم، گفت تو نمیشناسی. حتما وقتی خونه مراد بوده باهاش دوست شده. پس چرا هنوز نیومده؟ جایی که رفتن خیلی دوره، بارونم باریده. قراره امشب خونه دوستش بمونه. پس قرار خونه دوستش بمونه. جمیله، چرا اونجا میخکوب شدی؟ بیا یه چیزی بخور، سر کار میری ضعف میکنی. مامان، پس این آیلین کجاست؟ من تا صبح چشمامو رو هم نذاشتم. خدایا خودت به من صبر بده. خدا. نگران نباش، الان دیگه پیداش میشه. ای بابا دیرم شد، یکم دیگه منتظر بمونم بعد میرم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. امروز میخوای چی کار کنی؟ میرم سر کار. تو میخوای چی کار کنی؟ منم میرم سر کار. خب پس دیرت نشه. خیلی خوب، فعلا باشه. خدا نگهدار. خداحافظ. چی شد؟ چرا اینجا پیاده میشی؟ عزیزم، خودت خوب میدونی مامانم به این راحتی ها باور نمیکنه که خونه دوستم بودم. الانم اگه تو رو ببینه حسابی عصبانی میشه. تو هم از اینجا برگرد برو، برام دردسر نشه. منم خودم پیاده میرم. باشه. برو عزیزم. از این بره. من تو محله شما کلی کار دارم، چه تو بیای چه نیای. بچه شدی؟ میای یا نه؟ یالا بودو. از دستت چی کار کنم ها؟ وای آیلین وای. نگران نباش، خودتو هلاک کردی.
این دختر عقلش از دست داده مامان. بالاخره من از دست اینا میمیرم به خدا. آروم باش، آروم باش. آه اومد. کارش دارم من. خدا داد و بیداد را ننداز. سلام مامان. تو بودی؟ چی شده؟ چرا انقدر عصبی؟ چرا اومدی؟ چی میخوای؟ در مورد دیشب میخواستم حرف بزنم ولی یه جوری استقبال کردی که علی چی کار کنم؟ خودمو بندازم بغلت؟ مصطفی پسر اکبر نبوده. اینا رو فهمیدی دیگه راحت شدی. همه چیز تموم شد. دیگه چی میخوای؟ یه بارم گوش کن دیگه. بابام اینجاست، چی کار کنم؟ تو زود فرار کن. اینا دارن با موتور از کجا میان؟ خانم گفته بود خونه دوستش میمونه. آروم باش شایلین، همینجا بمون، من حلش میکنم. باشه؟ با این بوده، دروغ گفته، معلومه شب با کی بوده. علی دعوا نکنی. آیلین تو خجالت نمیکشی؟ تازه طلاق گرفتی، شب پیش این مرتیکه بودی؟ بابا بذار حرف بزنی، من که بچه نیستم بخوای تنبیهم کنی. ساکت تو، ساکت، ساکت. علی آقا. چه علی آقای؟ ما تو رو آدم حساب کردیم، اینه جوابش؟ از من خجالت نکشیدی؟ علی آقا یه لحظه گوش کنیم. چی کنم؟ دخترم رو بردی و شبم با هم بودین. بابا بلش. چی داری بگی؟ تو تا صبح با دخترم کجا بودی؟ چی بگم؟ چی بگم؟ حالا که بزرگ شدی ازم هم اجازه نمیگیری شب و پیشه مرد غریبه میمونی، خودت بگو باید به بابا چی بگم؟ بیا بابات اینجاست، خودت بگو. بیا هر چی دوست داری بگو. نگه خسته شدم، خسته. بسه جمیله. آیلین بگو دیگه، هر کی میخواد بگه بگه. من میگم بگو. اما چیزی که میخوام بگم به جمیل خانمم ربط داره. بگو. من آیلین رو دوست دارم و میخوام باهاش ازدواج کنم. پس مراد چی میشه؟ آیلین و مراد طلاق گرفتن. ازدواجشون یه خطا بود، باعثشم من بودم. اگه به هم اجازه بدین با آیلین ازدواج کنم، این خطایی که کردم و روزی هزار بار تلافی میکنم. احساسات مراد چی میشه؟ اون تو این مسئله هیچ گناهی نداره. با بدبخت کردنش میخواین خوشبخت بشین؟ این عادلانه است؟ ممکنه؟ مراد آیلین حرفاشونو زدن، اون با این ازدواج مخالف نیست. من آیلینو دوست دارم، البته اگه اجازه بدین و آیلینم منو به عنوان همسرش قبول کنه، اون وقت باش ازدواج میکنم. اجازه میدین؟ آقا سونر اگه ما اجازه ندیم چی؟ خب اجازه بدیم بهتره. اگه ندیم چی؟ بازم با آیلین ازدواج میکنم، ولی اگه اجازه بدین خوشحال میشم، اینجوری بهتره. خدای کار ما رو ببین. چرا میخندی؟ ها چرا میخندی؟ میبینم راضی شدی. تو داشتی خفا میکردی. هی تو بگو، تو بگو. هارتوپود داری برای من. هارتوپود. هارتوپود؟ این کلمه را از کجا پیدا میکنی؟ ببخشید یه هویی شد، آمادگیشو نداشتم. یعنی نه انگشتر الماسی، نه گردنبندی، چیزی. ولی قول میدم دوباره ازت خواستگاری کنم. آیلین
حاضری با من ازدواج کنی؟ من جز تو هیچ کسا نمیخوام، فقط میخوام با تو باشم. بله بله، تا آخر عمرم. بله میتونم بیام دوباره آیلینو خواستگاری کنم؟ خواستگاری دیگه بهتر از این؟ آخه این ازدواج برامون خیلی اهمیت داره، بعد از این همه چی عالی میشه. دوست داریم هرچه سریعتر زندگی جدیدمونو شروع کنیم، برای همینم فوری میخوایم ازدواج کنیم. از نظر من مشکلی نداره، دخالتی نمی کنم. جمیل خانم، تمام نشد؟ تمام شد. خیلی خوشحالم، از هر دوتون ممنونم. خیلی خوشحالم، انگار دارم پرواز میکنم. دکتر زنده نگه هم دار، فقط یه مدت زنده نگه هم دار دکتر. هر کاری مراد که میتونی بکن. آروم باشین دکتر، کاری کن چند روز زنده بمونم. خواهش میکنم، التماس میکنم دکتر. خواهش میکنم آروم باشین دکتر، یه کاری بکن بذار زنده بمونم. دارم ازدواج میکنم، دارم ازدواج میکنم. چی میشه یکم دیگه زنده بمونم؟ فقط چند روز، فقط چند روز، فقط چند روز، فقط چند روز. آیلین، میخوام زنده بمونم، میخوام زنده بمونم دکتر. خوش اومدین سونر خان. خیلی ممنون سلیمان. دارم ازدواج میکنم، دارم ازدواج میکنم. خیلی ممنونم. یه حس خیلی عجیبی دارم. از خوشحالیه. راست میگی؟ بله. باشه، شب بخیر. شب بخیر. الو، علی آقا میخوان شما رو ببینن. بگو بیان. جمیله،
شب گذشته تو هتل به خاطر تو خیلی ناراحت شدم. میخواستم. خب چرا اونجا نگفتی؟ اینجا گفتن چه فایده‌ای برای من داره؟ چون تو صبح راجبش فکر کردم، واسه همینم صبح اومدم دم خونه که با حرف بزنم. چه حرفی میخوای بزنی؟ چی میخوای بگی؟ میخوای بگی میخواستی از کارولین جدا بشی، این نقشه ها رو کشیدی و انداختی گردن کنان؟ یا اینکه میخوای بگی کنان یه فرشته است و داره کمکت میکنه؟ باشه جمیله، تمومش کن، ساکت باش لطفاً. چون کنان من آورده سر کار، تو ازش متنفری، برای همینم چشات کور شده. علی تو واقعاً احمقی. اطرافت پر از آدمایین که دارن خامت میکنن، نمیبینیشون؟ اگه غیر از گفتن خوبیای کنان حرفی نداری میتونی بری. چی؟ به چی نگاه میکنی؟ رو حرفایی که دیروز تو جلسه گفتی جدی هستی؟ اگه هیئت مدیره نظرشونو در مورد کارگرای کارگاه تغییر ندن از اینجا میری؟ جمیله، یعنی شرکت رو ترک میکنی؟ آره. یعنی تصمیم نداری منصرف بشی؟ نه منصرف نمیشم. لجبازی جمیله، لجباز. امیدوارم که اونا نظرشون عوض بشه و تو هم از اینجا نری، چون اینجا موندنت به نفعته. مراقب باش حرفایی که گفتی آقا کنان نشنوه، چون اگه بشنوه از اینجا میرم بعد از خوشحالی پر در میاره. بفرمایی. سلام آقا کنان. سلام علی آقا. دیروز جمیله خانم یه جلسه داشتن که آقای نوری، سامی و خلیل هم اونجا بودن، شما خبر داشتین؟ بله منم اونجا بودم. راست میگین؟ خب در مورد چی صحبت شد؟ آقا کنان، همونطور که من اجازه ندارم حرفایی که بین خودمون زده میشه رو با کسی مطرح کنم، نمیتونم حرفایی که اونجا زدن رو به شما بگم. کار درستی نیست، خیلی ببخشید. حق دارین علی آقا، منم به همین دلیل دوست داشتم باهات کار کنم. ممنونم. من به شخص درستکار و با شخصیتی مثل شما نیاز داشتم. واقعا قابل اعتمادی. زنده باشین. میبینم اتون. به آقا خلیل و آقا سامی بگیم بیان دفتر من. وقتی هم اونا اومدن بیرون به آقا نوری بگو بیاد پیش من. باشه. به من نگو باشه، بگو چشم قربان. روز بخیر. روز بخیر. ای خدا، امشب همه پولو میدن. ای والا بچه. خسته نباشین دوستان. مته یه کار خوب گرفتیم. این چه کاریه که همه تونو دیوونه کرده؟ داداش امشب یکی عروسی داره، خواسته که ما تو عروسیش بزنیم. اگه بفهمی چقدر فرتوشه شوکه میشی. امشب هم که تعطیلی. من تو عروسی نمیخونم. مته نجاتی، اگه اومدی اصرار کنی بیفایده است، میفهمی؟ من تو عروسی نمیخونم. باشه آقا هرچی تو بگی، اصلا اصرار نمیکنم. میخوام یه چیزی بهت بگم، یه لحظه گوش کن. من هیچی، اما این بچه ها همیشه کنارت بودن، واسه یه کم پول با داهنگ زدن، بعضی وقتا شده بدون دستمزد واسه کار کردن. همشون قرض و قله دارن، همشون دنبال یه لقمه نونن. الانم تو یه برادری در حقشون بکن، چه اشکالی داره؟ باشه برو بگو حاضر شن. برو دیگه. باشه. راستی بهتر شدی؟ آره خوبم. من الان میام. دیروز با جمیله خانم یه جلسه داشتین. در ضمن غیر از شما هم آقای نوری و علی آقا تو جلسه بودن، درسته؟ بله.
ببینم تو جلسه از کارای شرکتم حرفی شد؟ آقا سامی؟ البته. خوبه. پس منم میخوام یه اطلاعاتی راجع به جلسه‌تون که در مورد کار شرکت بوده با خبر بشم، چون منم تو این شرکت کار میکنم، چون که منم حق دارم جریانو بدونم. یعنی دوست ندارم حس کنم کنار گذاشته شدم. در مورد چی حرف زدین؟ نمیخواین بگین؟ یه سری مدارک دستمه، در مورد شما هاست. با دقت اینا رو بخونین، سبک سنگینش کنین، عجله هم نکنید، وقت کافی داریم. من اینجا نشستم و صبر میکنم. الان دارین فکر میکنین اگه کسی از چیزایی که اون توی خبر دور بشه چی میشه؟ اصلا چرا کسی بفهمه؟ نترسین، حداقل نه تو زمانی که میونم اون خراب نشده. خب حالا میتونین بگین تو جلسه راجع به چی حرف میزدین؟